آیا تا به حال در مورد باغ وحش انسانی چیزی شنیدید؟ منظورمون مفهوم استعماری اون نیستش، بلکه دقیقاً منظورمون یک باغ وحش با قفس‌ها و حصارهای مختلفه که انسان رو در اون نگهداری میکنن. متاسفانه باید بگم که تا همین 60 سال پیش در اروپا و کشورهای پیشرفته باغ وحش‌های انسانی وجود داشته. پس از این لحظه با ما همراه باشید تا در مورد این ماجرای هولناک و شرم‌آور بیشتر صحبت کنیم. در اواخر دهه 1800 نمایش‌های استعماری به یکی از سرگرمی‌های محبوب دنیای غرب تبدیل شد. این نمایش‌ها صرفاً به نمایش اشیا و ابزارآلات یا پوشاک مردم محدود نمی‌شد و شامل خود مردم هم می‌شد. در دورانی که هنوز سینما به وجود نیامده بود، مردم به ظاهر متمدن غربی نمی‌تونستند تصویر درستی از مردمان بومی کشورهای دیگه داشته باشند. به همین دلیل مکانهایی به نام باغ وحش انسانی به وجود اومد تا این عزیزان دل بتونن مردمان بومی کشورهای مختلف رو از نزدیک تماشا کنند و حس کنجکاویشون برطرف شه. ظاهراً در اون دوران هنوز مفاهیمی مثل نژاد پرستی و رعایت حقوق انسانی در دایره لغات انسان‌ها علل خصوص مردم غرب وجود نداشت و این کار به نظر هیچ کس عجیب یا بیرحمانه نبود. در واقع باغ وحش‌های انسانی با استقبال گسترده و زیادی هم روبرو می‌شد. در دهه 1800 فرانسه که یکی از کشورهای استعمارگر اون دوران بود، مزرعه‌ای بزرگ داشت که به کشت و پرورش گیاهان بومی کشورهای مستعمره فرانسه اختصاص پیدا کرده بود. در این مزرعه گیاهان بومی کشورهایی مثل ماداگاسکار، هندوچین، سودان، کنگو، تونس و مراکش در معرض بازدید مردم فرانسوی قرار می گرفت. افرادی رو از کشورهای تحت استعمار به این خونه ها آورده بودند و این افراد مجبور بودند لباسهای بومی بپوشن و بدون توقف و استراحت نمایشی کامل از زندگی بومیان رو به بازدید کنندگان غربی نشون بدن. شرایط سخت زندگی و بیماری‌های مختلف اغلب باعث مرگ و میر این افراد بیگناه می‌شد که در همون منطقه هم دفن می‌شدند. البته باغ وحش انسانی تنها متعلق به اروپا نیست و آمریکای شمالی هم نمایش‌های خودشو داشته. نمایشگاه سنت لوئیس در سال 1904 در میسوری برگزار شد و اشیا و ابزار مختلفی از کشورهای دنیا به نمایش گذاشته شد. این نمایشگاه برای جلب بازدید کنندگان بیشتر تعدادی از آثار زنده که شامل افراد بومی فیلیپین بود رو هم به این نمایشگاه آورد و در معرض بازدید مردم قرار داد. یکی از پرطرفدارترین باغ وحش‌های انسانی نمایش مردم بومی روستای ایگورود در فیلیپین بود که در اون زمان از تمدن کمترین بویی نبرده بودند و به صورت بدوی زندگی می‌کردند. استقبال از این نمایش باور نکردنی بود و گفته میشه درآمد حاصل از بازدید این نمایش از درآمد کل تمام باغ وحش‌های انسانی اون دوره بیشتر بوده. بومیان در حالی که لباس‌های بسیار کمی به تن داشتند، داخل حصارهای زندگی می‌کردند و گوشت سگ می‌خوردند تا بازدید کنندگان به ظاهر متمدن غربی بتونن تصویر بهتری از توحش این افراد غیر متمدن داشته باشند. با توجه به استقبال زیادی که از این نمایش غیر انسانی شد، بومیان ایگورود به جزء ثابت نمایش‌های باغ وحش انسانی و کارناوال‌های مختلف در آمریکای شمالی تبدیل شدند.
خوشبختانه این نمایش‌ها برای همه سرگرم کننده نبود و اعتراضاتی رو در کشور فیلیپین به همراه داشت. سرانجام با بالا گرفتن اعتراضات، دولت ایالات متحده این نمایش را در سال 1914 متوقف کرد. البته باید بدونید که نمایشگاه سنت لوئیس تنها به نمایش بومیان فیلیپینی اکتفا نکرد و بومیانی از آفریقا را هم به باغ وحش انسانی اضافه کرد. یکی از مشهورترین این بومیان اوتابینگا بود که از قبایل کنگو به آمریکا آورده شده بود و برای حضور در باغ وحش برونکس به نیویورک فرستاده شد. اوتای ساده دل ظاهراً فکر میکرد استخدام شده تا نگهبان فیلها باشه، اما خبر نداشت که سرنوشت شومی در انتظارشه. اوتابینگا رو در قفس میمون‌ها انداختن و به زودی به ستاره اصلی باغ وحش تبدیل شد. دندون‌های اوتابینگا طبق رسم و رسوم قبیلش نوک‌تیز تراشیده شده بود. مسئولین باغ وحش از این موضوع سوء استفاده کردند و کف قفس رو پر از استخوان کرده بودند تا ظاهر ترسناکتر و ابتدایی تری به اونا بدن. قرار بر این بود که اوتا نقش یک انسان وحشی و خطرناک رو بازی کنه و هر روز 500 نفر گاهی حتی 1000 نفر برای تماشای این انسان وحشی به باغ وحش می اومدن. متاسفانه حتی تا اواسط قرن 20 هم باغ وحش‌های انسانی ادامه داشتند. در سال 1958 نمایشگاه جهانی در بروکسل برگزار شد و بومیان روسایی در کنگو رو در معرض نمایش قرار دادند. خوشبختانه یک عکس تاثیرگذار تونست به این پدیده شوم و غیر انسانی پایان بده. در این عکس دختر بچه آفریقایی در لباس غربی ها قرار داره و یکی از بازدید کنندگان از پشت نرده ها داره به او غذا میده. تاثیر این عکس باور نکردنی بود و موج اعتراضات علیه باغ وحش‌های انسانی به پا خاست. البته ظهور تلویزیون و سینما هم راه بهتر و کم ضررتری رو برای آشنایی مردم غرب با بومیان کشورهای دوردست فراهم کرده بود. نمایشگاه بروکسل رو شاید بتوان نقطه پایانی بر دوران سیاه و شوم باغ وحش‌های انسانی دونست. از اون پس بسیاری از کشورها این گونه نمایش‌ها رو قدغن اعلام کردند. امیدوارم این موضوع رو دوست داشته باشین. اگه دوست داشتین لایک کنید، کامنت بذارید و با دیگران هم به اشتراک بذارید. و اگه کانال رو ساب نکردین حتما ساب کنید و کلید زنگوله هم بزنید که به محض گذاشتن ویدیوهای جدید از اون باخبر شین. تا ویدیوهای بعدی به خدا میسپارمتون. خدا نگهدار.